اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ۔ خیریت سے ہیں سب لوگ ٹھیک ہیں؟ خوب هستی همه شما دوستان و عزیزان. خوبم متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. انشاءاللہ شب شما هم بخیر آقا. آرامی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. خب صدای من میرسد به دوستان. آفرین زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبید؟ متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما امروز چه بیان میکنید؟ آقا میخواهم که امروز صحبت میکنم. میخواهی صحبت کنی؟ با چه کسی میخواهی صحبت کنی؟ چه کسی با من صحبت چه میخواهد کسی با من میخواد با صحبت من صحبت میکنند؟ میکند؟ بله. کسی میگوید هل من ناصر ینصرنا؟ بله. کسی هست که با گلناز فاطمه یا آفرین زهرا صحبت کند؟ چه کسی میخواد صحبت کند؟ سلام خواهر. وعلیکم السلام. سلام، خوبم، ممنون. شما خوبید؟ بله من هم خوبم. شما خوبی؟ خانواده شما چه خبر؟ الحمدلله آنها هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبم. شما الان چه کار میکنید؟ شام خورد شما؟ من الان نشستم و الان شام نخوردم، میخورم. شما شام خوردید؟ بله من خوردم. شما ساعت چند شام میخوری؟ من ساعت 10:30 نیمه شب شام میخورم. شما امروز ساعت چند شام خوردی؟ من امروز تقریبا حدود ساعت 8:30 شام خوردم. 8:30 شام خوردم. ساعت 8. شما معمولا یا بیشتر وقتها در شام چه میخوری؟ من معمولا بیشتر شام سبزی نه و معمولا روٹی. کهیه یا بیشتر کهیه؟ من اس لیے دونوں استعمال. شما بیشتر وقتها در شام چه میخوری؟ من بیشتر وقتها در شام گوشت یا سبزی میخورم. آفرین زهرا شما چطور؟ شما بیشتر وقتها در شام چه میخوری؟ من بیشتر وقتها نان میخورم. فقط نان میخوری؟ نان میخوری؟ نه نان و سبزی؟ گاهی با سبزی. بله، نان و نان. سبزی میخورم. نان و سبزی. من در شام یعنی بیشتر وقتها در شام نان و سبزی میخورم، برنج نمیخورم. بله آقا. بفرمایید. چرا برنج نمیخوری؟ چون من در نهار برنج میخورم. بله من بیشتر وقتها در نهار برنج آیا میخورم. شما با نهار سلاد میخوری یا ماست میخوری؟ من معمولا با نهار سلاد میخورم. همراه نهار برای نهار سلاد میخورم. سلاد میخورم. شما آیا چطور؟ شما پس از نهار دوغ میخوری؟ چه گفتی؟ شما پس از نهار دوغ میخوری؟ دوغ؟ دوغ یعنی چاد. شما بله دوغ بله میخوری؟ بله من پس از نهار دوغ میخورم. اولی من دوغ آماده میکنم و بعد از آن دوغ میخورم. شما بله من دوغ نمیخورم. من پس از خوردن غذا نوشابه میخورم، چون من نوشابه را خیلی دوست دارم. دوغ دوست ندارم. چرا دوست نداری؟ چون من دوست ندارم. شما الان گرسنه هستی؟ بله شما بله دوستان من الان گرسنه هستم. درباره دوستان
خوراک درباره خوراک و درباره وقت صحبت میکنید نه؟ بله آقا. بفرمایید. شما الان گرسنه هستی؟ بله من الان گرسنه هستم و میخواهم که غذا میخورم. شما الان سیر هستی؟ بله من الان سیر هستم و من این شب در شام ماهی میخورم. ماهی خوردم. ماهی خوردید؟ بله به من ماهی نمیدهی، به من نمیفرستی برای من برای من ماهی نمیفرستی. نمیفرستید؟ انشالله شما بیایید اینجا برای شما درست میکنیم. بله بفرمایید. چه وقت شما بازار میروی؟ من امروز ساعت 2 بعد از ظهر بازار رفتم. معمولا نه بیشتر وقت ها شما چه وقت بازار میروی؟ چه وقت؟ تایم بتانا ہے آگا. چه وقت؟ من مثلا بعد از ظهر میروم یا مثلا صبح ساعت 10 میروم. بله صبح ساعت 10 معمولا یا بیشتر وقت ها من ساعت 11 صبح بازار میروم یا بعد از ظهر بازار میروم. بفرمایید دوستان. شما ساعت چند برای دانشگاه آماده میشوی و چه وقت مدرسه میری؟ من ساعت 8 صبح برای دانشگاه آماده میشوم و سیکنڈ کوشچن کیا تھا؟ شما امشب برای شام چه آماده کردی؟ چه درست کردی؟ من امشب برای شام برنج نان و گوشت آماده کردم. درست کردم. ولی فردا شما گلناز فاطمه فردا شما برای نهار چه درست میکنی؟ من فردا برای نهار عدس و برنج آماده میکنم. آیا شما عدس و برنج خیلی دوست داری؟ نه من عدس و برنج کم دوست دارم ولی پختن عدس و برنج خیلی دوست داری؟ بله. من گوشت و ماهی بریانی را خیلی دوست دارم. شما خیلی تنبل هستی. من کم تنبل هستم. من آشپزی را خیلی دوست دارم ولی وقت کم دارم، به همین سبب عدس و برنج پختن را دوست دارم. شما بیشتر وقتها با چه کسی مسافرت میکنی؟ مسافرت میروی؟ من بیشتر وقتها با مادرم و با داییم مسافرت میروم. معمولا شما بیشتر وقتها با چه کسی مسافرت میروی؟ من بیشتر وقتها با خانواده مسافرت میروم. آیا شما تنها مسافرت نمی کنی؟ نه من تنها مسافرت نمی کنم. چرا؟ من تنها مسافرت نمی روم. چون من دوست ندارم. چون من تنها سفر کردن را دوست ندارم. متوجه شدید دوستان؟ آیا شما تنها به مسافرت می روی؟ شما تنها مسافرت می کنی؟ نه من تنها مسافرت نمی کنم چون من خیلی ترسو هستم. دوستان شما اس کا بھی استعمال کیجیے گفتگو میں. ہم ایک ہم کا، دو ہم کا اور دو نا کا بھی استعمال کیجیے. کیسے؟ من بریانی میخورم. شما هم بریانی میخوری؟ بله من بریانی میخورم. من هم بریانی میخورم. من هم بریانی میخورم. شما بریانی میخوری؟ بله من هم بریانی میخورم. بله آفرین زهرا. بله من هم قورمه میخورم و هم بریانی میخورم. شما چطور؟ من هم قورمه میخورم. بریانی میخورم و هم بریانی میخورم هم قورمه. خب شما چطور گلناز فاطمه؟ شما من بادمجان میخورم، هم بادمجان میخورم هم بادیه میخورم. شما چطور؟ دو نا کا استعمال. من بادمجان میخورم من نہ بادمجان میخورم نہ بادیه میخورم. دوستان باقی سب لوگوں کو سمجھ میں آیا نہیں استعمال؟
بلے آقا ایک ہم کا استعمال جیسے من بریانی میں فقط برادرم ہم من بریانی دوست دارم برادرم ہم بریانی دوست دارم مجھے بریانی پسند ہے میرے بھائی کو بھی پسند ہے جی اور یہ دو ہم من ہم قورمے دوست دارم ہم بریانی مجھے بریانی بھی پسند ہے قورمہ بھی پسند ہے پہلے ولی برادرم مثلا ولی من ہم بامیے دوست دارم ہم بادم جان ولی دوستم نہ بامیے دوست دارد نہ بادم جان بھلے بھلے من سبزی دوست دارم ولی دوستم من ہم مثلا ہم گوشت دوست دارم ہم سبزی ولی دوستم بھلے سبزی اصلا دوست نہ دارد متوجه شدید؟ بلے آقا احسن خیلی عالی صدای من میرسد به همه شما احسن خیلی عالی بود دوستان اگر دیکھیں عنوان کے تحت گفتگو ہوتی ہے تو لگتا ہے کہ بات ہو رہی ہے ایسے ٹوٹی پوٹی جب گفتگو ہوتی ہے تو ایسا لگتا ہے بکھرے بکھرے سے ہے نہیں میں صحیح کہہ رہا ہوں ہیلو سمجھ میں آ رہا ہے سب کو احسن گل ناس فاطمه و آفرین زهرا خیلی عالی بود خب الان اینجا دقت کنید دوستان ساعت چند و چند ساعت ساعت چند ساعت چند چند ساعت فرق یاد ہے نا جس میں ساعت پہلے اس کا مطلب ساعت یعنی ٹائم تو سمجھنا ٹائم ساعت اگر لفظ پہلے ہے تو سمجھنا ٹائم اور اگر ساعت بعد میں ہے تو سمجھنا گھنٹہ سمجھ میں آ رہا نہیں ساعت پہلے ہے تو ٹائم ساعت بعد میں ہے تو گھنٹے تحسین پوتے میں بلے آقا سلام شما خوب ہستی سلام آقا خوبم ممنون شما خوبی خوبم اگر لفظ واژه ساعت اول باشد یعنی وقت اگر واژه ساعت بعد باشد بعد بله یعنی گھنٹہ بله خب متوجه شدید دوستان یا نه بلے آقا پہلے ساعت کیونکہ پہلی بک میں آپ لوگوں کو اچھے سے کرا چکا ہوں پہلے ساعت چند کی تھوڑی کر لیتے ہیں تحسین فاطمه خانم سلام شما خوب هستی سلام آقا خوبم ممنون شما خوبی خوبم ممنون خانواده شما خوب هستن بله آنها خوبند خانواده شما چه خبر خوب هستن شما کار میکنی بله آقا شما الان چه کار میکنی من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم شما چه کار میکنی من هم سر کلاس هستم شما معمولا ساعت چند بیدار میشوی صبح ساعت چند بیدار میشوی من معمولا ساعت 4:30 صبح بیدار میشوم شما ساعت چند بیدار میشوی من ساعت 4:25 بیدار میشوم من ساعت 4:25 صبح بیدار میشوم خب شما ساعت چند صبحانه میخوری من ساعت یہی ٹائم بولنا ہے آقا نہیں بدلتی رہی اب ناشتے کا یہی ٹائم چھوڑے گی بله آقا من ساعت 8 صبح صبحانه میخورم شما ساعت چند صبحانه میخوری من امروز صبحانه نمیخورم خب شما چرا نمیخوری من چون رژیم غذایی هستم دایت पे हूं ولی خب شما بفرمایید شما ساعت ما بیشتر وقتها ساعت چند بازار میروید من بیشتر وقتها ساعت 5 بعد از ظهر بازار میروم شما بیشتر وقتها ساعت چند پارک میروی من بیشتر وقتها ساعت بعد از ظهر ساعت 4 یا 5 به پارک میروم ولی برادر شما معمولا ساعت چند ولی میخوابد برادرم معمولا ساعت 12 شب میخوابد پدر شما معمولا ساعت چند میخوابد پدرم معمولا ساعت 10 تا 11 میخوابد ساعت 10 یا 11 شب میخوابد بله بله آقا خب الان بفرمایید چند ساعت چند ساعت کتنے گھنٹے خب شما در شب معمولا چند ساعت میخوابی من در شب معمولا 5 ساعت میخوابم شما در ظهر معمولا چند ساعت میخوابی من بعد از ظهر حدود 1 ساعت میخوابم حدود
یک ساعت میخوابم. شما معمولا در شبانه روز چند ساعت مطالعه میکنی؟ من معمولاً من در کیا شبانہ روز شبانه روز کے بارے میں کیا بتایا تھا بلے میں؟ شبانه بلے روز دن یعنی رات پورے دن دن رات رات میں. بھلے ہم۔ شما در شبانه روز من در چند شبانہ روز ساعت درس معمولاً میخوانی؟ 6 ساعت درس میخوانم. فقط بله بله آقا. فقط 3 ساعت درس میخوانی. بله آقا. من در شبانه روز مثلا 7 ساعت درس میخوانم. بله چند بله آقا. بله. شما بفرمایید شما چند ساعت فارسی مباحثه میکنی؟ من 2 ساعت میں 1 ساعت یک ساعت فارسی مباحثه معمولا میکنم. یک ساعت درس میخوانم، درس فارسی میخوانم و یک بله ساعت آقا. 1 هم ساعت بعد از درس ظهر مباحثه میخوانم و 1 میکنم. ساعت شما چه مباحثه وقت میکنم. مباحثه میکنی؟ من ساعت 3 بعد از ظهر مباحثه میکنم. شما ساعت چند به مدرسه میروی؟ من ساعت 8 صبح به مدرسه میروم. ساعت 8 صبح به مدرسه میروم. شما چند ساعت در دانشگاه میمانی؟ من معمولاً 5 ساعت در دانشگاه میمانم. شما چند ساعت در مدرسه میمانی؟ من در کلاس 4 ساعت و 20 دقیقه در کلاس میمانم، ولی بیشتر وقت من در مدرسه هستم، در همین کلاس هستم. صبح از ساعت 8 تا 12:30 و ظهر بعد از ظهر ساعت 4 تا 6 و در شب ساعت 7 یعنی 9 و 10 دقیقه 9 و 5 دقیقه تا 11 و 20 دقیقه من در کلاس هستم. در کلاس ولی بیشتر وقت کلاس شبانه روز کلاسم بله بیشتر وقت اینجا هستم. من یک روز میخواهم بله تب اینجا بیاورم، هم اینجا بخوابم. بله خیلی خوب. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله بله. شما بفرمایید بچه ها معمولا بچه کسی بازار میروند؟ بچه ها معمولاً با پدر و با پدر و مادرشان مادرشان بله مدرسه آقا. میروند. بله با پدر و مادرشان مدرسه میروند. یا بله با پدر و مادرشان مدرسه میروند. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. خب ایثار فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوب هستید؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنا خوب هستم. خانواده شما چطور؟ آنا خوب هستند. شما امروز چه بیان میکنی؟ لطفا شما درباره ساعت ها و وقت و زمان و درباره غذا چیزی بیان کنید. بله آقا. سخنرانی بفرمایید. بله آقا. سلام آقا، اسم من ایثار فاطمه است. من ساعت 4 صبح بیدار میشم و بعد از آن وضو میگیرم، نماز میخوانم. معمولا ساعت 6 روب اتاق خارا تمیز میکنم، ظرف میشویم. بله ساعت بفرمایید. 8 صبح برای دانشگاه آماده میشوم، لباس مدرسه اتو میزنم و همین. شام ٹائم 4 ساعت انجامی مانم ساعت چند ساعت یہ اس کا استعمال کھانے پینے کا استعمال برائے نہار یہ درست کرتی ہوں، برائے شام یہ اور برائے فلاں یہ معمولاً بیشتر وقت ان چیزوں کا استعمال کر کے آپ من ساعت 8 صبح برای مدرسه آماده میشوم و همراه دوستم برای مدرسه رفتن ترمینال میروم. اونجا حدود 5 دقیقه میمانم و سوار اتوبوس میشوم. در مدرسه 4 ساعت درس میخوانم. رشته من ادبیات فارسی است. من از ساعت 9 صبح تا ساعت 12 ظهر در دانشگاه میمانم. ساعت 12:30 از دانشگاه به خانه برمیگردم. وقتی که من به خانه می آیم مادرم گفت مادرم میگوید بله آقا، مادرم میگوید هر زود برای خواندن نماز آماده باش. بله آقا.
بولے سپس من وضو میگیرم نماز میخوانم و بعد از آن ساعت 1 و 20 دقیقه بعد از ظهر نهار میخورم. پس از خوردن نهار خربوزه میخورم. سپس 15 دقیقه استراحت میکنم و ساعت 4 بعد از ظهر همراه دوستم و گاهی خواهرم درس مطالعه میکنم، تمرین میکنم، تکلیف مینویسم. بعد از نوشتن درس چای میخورم. ساعت معمولاً بیشتر وقت تھا برای نهار مادرم برای نهار معمولاً یا بیشتر وقت تھا برای دروس میکنند. مثلا درس جس نے مطالعہ کیا ہے پورا خوب بفرمائیں تمام شو تمام شد. احسن خیلی خوب. شما چی میفرمایید کلیناس فاطمه؟ شما میخواهی بفرمایید، شما بیان کنید درباره ساعت و زمان و ساعت غذا بفرمایید. چی شد کلیناس فاطمه؟ بله بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یہ کم بلند حرف بزنید. آقا آواز نہیں جا رہی ہماری؟ الان خوبه بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، اسم من گلناز فاطمه است. من هر روز ساعت 4:30 بیدار می شوم و بعد از آن وضو می گیرم و هنگام گرفتن وضو دعاهای وضو می خوانم. سپس نماز می خوانم و بعد از آن حدود 15 دقیقه قرآن می خوانم یا مطالعه می کنم. بعضی وقتها نمی کنم. من بعضی وقتها کارهای خانه انجام می دهم. من مدرک لسانم. الان در مدرسه به بچه ها درس می دهم ولی الان در مدرسه تعطیل است. مدرسه ها من الان تعطیل است. بله به خاطر تابستان. بله به خاطر تعطیلات تابستان تابستان. مدرسه تعطیل است. الان من در خانه هستم و هیچ جای برای تفریح نمی روم چون این دفعه من می خواهم که استراحت کنم و می خواهم که در تعطیلات تابستان در خانه بمانم و چیزهای گوناگون را در خانه بپزم. چون من غذاهای گوناگون مانند بریانی، ماهی، ماکرونی، تخم مرغ آبپز، نیمرو، چلو کباب وغیره خوردن را خیلی دوست دارم و همه این غذاهای گوناگون پختن را بلد هستم و هم پختن ماهی بلد هستم ولی مادرم ماهی را خیلی خوب درست میکند. کس چیز کی آواز آ رہی ہے کھٹ کھٹ کی آپ کی طرف سے؟ بفرمائیں. بله آقا، پختن بلد هستم ولی مادرم ماهی را خیلی خوب درست میکند. مادرم ماهی را در روغن مایع سرخ میکند. برای سرخ کردن ماهی روغن جامد استفاده نمی کند. من ماهی سرخ شده را خیلی دوست دارم ولی خواهرم و برادرم ماهی دوست ندارد. وقتی در خانه ماهی من میپزم برای خواهر و برادرم تخم مرغ آبپز یا ماکرونی یا میگی وغیرہ میپزم. من در صبحانه چای نخود، تخم مرغ، دیگر کیمه، ماکرونی وغیره خوردن را خیلی دوست دارم. من هر روز صبح بیدار می شوم. پس از خوردن نماز آشپزخانه میرم. پس از خوردن نماز؟ نہیں قبل است. ببخشید آقا. خوردن؟ نہیں خواندن نماز. ببخشید آقا غلطی ہو گئی. پس از خواندن نماز آشپزخانه میرم و صبحانه آماده میکنم. من آشپزی را خیلی دوست دارم و با مشتاقانه غذا میپزم. هر روز تنها غذا میپزم چون من فرزند اول خانواده ام و خواهر و برادرم کوچکتر از من هستند. به همین خاطر آنها پختن غذا بلد نیستم. من دیروز در صبحانه سیب زمینی پختم. من اول سیب زمینی با چاقو پوست و خرد کندم. بعد از آن با آب شستم و سپس اجاق گاز روشن کردم و روی اجاق گاز ماهی تابه و قابل میں گذاشتم و روغن مایع ریختم و سیب زمینی ریختم. سپس آرد خمیر کردم، با آرد نان آماده کردم. وقتی نان و سبزی آماده شد من همراه خانواده ام خوردم و از خدا تشکر کردم.
یکی روز دوست من از من پرسید که وقتی من در خانه شما میایم شما برای من چه چیزهایی آماده میکنی و چه چیزهایی در چه چیزهایی از چه چیزهایی از من پذیرایی میکنی. من به او گفتم هر چه دوست داری به من بگو، من برای شما آماده میکنم. من برای شما از دست خودم آماده میکنم. او دست روزگار خودم خانه من آمد. دست خودم درست میکنم. بله آقا. او دو روز قبل خانه من آمد. من برای او چای، قهوه، ماکارونی، سمبوسه، بریانی وغیره آماده کردم و با هم خوردم و شوخی کردم. 4 ساعت بعد او به من خداحافظی کرد و خانه ام رفت. خدا به خانه اش رفت. به خانه اش. تمام شد. بله به خانه اش رفت. به خانه اش رفت. به خانه اش رفت. بله احسن، خیلی عالی بود. دوستان متوجه هستید اینجا؟ بله آقا. اینجا دقت بفرمایید. نشاط فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستید؟ نشاط فاطمه خیلی خوب. صائم بطول سلام، شما خوب هستید؟ صائم بطول نیستن، صائم بطول هم نیستن و نشاط فاطمه هم حرف نمیزنه. تعظیم فاطمه اینجا متوجه هستید؟ سلام آقا. بله. اینجا متوجه بفرمایید، اینجا دقت کنید. مادرم امروز برای نهار چلو مرغ درست میکند. شما بفرمایید خواهرم امشب ماکارونی. خواهرم جای امشب گزین برای کنید. ماکارونی درست میکند. بله خواهرم امشب بفرمایید برای شام، برای شام برای شام ماکارونی درست میکند. بله بله بفرمایید مادر بزرگم دیروز چیلی فروش درست میکند. دوباره مادر بزرگم مادر بزرگم دیروز برای نهار چلو فروش درست میکند. میکند مضارع ہے یعنی موجود آئندہ کے لیے. دیروز آپ کو جب کہ دیکھ رہا ہے کہ گزرے ہوئے کل کو کہتے ہیں. بله مادر بزرگم دیروز برای نهار چلو خورش درست کرد. بله آنها دوستان ہمیں دقت میں فرمائیں کہ سب سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ قید زمان پہ بہت توجہ دینا. قید زمان جو زمانے کی قید ہے اس پہ بڑی توجہ دینا کہ یہ گزرے ہوئے قید زمانے کی قید گزرے ہوئے کی ہے یا آئندہ کی. اسی حساب سے فعل آتا ہے. کبھی پتہ لگا ہے لکھا ہوا کہ دیروز اور آپ کہہ رہے ہیں میکند، یا لکھا ہوا ہے پردہ اور آپ کہہ رہے ہیں کارد، جبکہ پردہ آنے والا ہے. تو اس پہ بڑی خاص توجہ دینی چاہیے. سب دقت کریں. خواهرم مادرم امروز برای نهار چلو مرغ درست میکند. خواهرم امشب برای شام ماکارونی درست میکند. مادر بزرگم دیروز برای نهار چلو خورش درست کرد، جو کہ دیروز ہے. آنها بفرمایید آنها فردا تخم مرغ آپس. آنها فردا برای نهار تخم مرغ آپس درست میکند. درست میکنند آنها. آنها فردا برای نهار تخم مرغ، مگر نہار کے لیے کیسے؟ یہ ہمیں خود سمجھنا ہوگا کہ چیز کس ٹائم کی ہے. تخم مرغ تو صبحانے کے لیے ہونا چاہیے. آنها فردا برای صبحانے تخم مرغ آپس درست میکنند. بلکہ فرمائے برادر زادیم فاطمه دیشب ماہی. برادر زادیم فاطمه برادر زادیم فاطمه میرے بھائی کی بیٹی فاطمہ یعنی میری بھتیجی فاطمہ. بلے دیشب ماہی، دیشب برای شام ماہی درست کرد کیونکہ دیشب ہے. برادر زادیم فاطمه دیشب ماہی درست کرد. سمجھ میں آگے تمرین آپ لوگوں کو یا نہیں؟ بله آقا. تعظیم فاطمه من فردا شب سالات، من فردا شب سالات. تعظیم فاطمه من فردا شب برای شام سلاد درست میکنم. دوستان 3 ساعت قبل نیمرو. دوستان
سات قبل برائے نہار نیمرو درست سے ساتھ قبل برائے نہار یا اس ٹائم برائے صبحانے مثلا نیمرو درست کرد. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ یعنی برائے نہار درست کردن بھی آ سکتا ہے اور جی آمادے کردن بھی آتا ہے. نہیں بلے آمادے کردن ٹھیک ہے. اب درست کردن اور تو ظاہر سی بات ہے خالی پکانے کی چیزوں کے لیے تھوڑی آتا ہے. درست کردن من ماشین ہے خراب رہا درست میکنم اس کے لیے بھی آتا ہے یہ. نہیں لیکن پختن جو ہے صرف پکانے والی چیزوں کے لیے آتا ہے. من مادرم امرود برائی نہار چلو خورش میفزد. سمجھ میں آیا کہ نہیں یہ تمرین؟ آئیے بلے طاہر بطول سلام شما خوب هستید؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم. بفرمایید گوش کنید دوستان و بخوانید. بفرمایید طاهره. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. گوش کنید و بخوانید. ما هر شب گوش کنید و پس از بخوانید شام یعنی چای گوش کنید و بخوانید یعنی سنے اور پڑھیں. بله گوش کردن ما هر شب پس از شام چای و میوه میخوریم. ہم ہر رات کھانے کے بعد ڈنر کے بعد پھل رات کے کھانے کے بعد رات کے کھانے کے بعد چائے اور فروٹ فروٹ پھل نہیں پھل کھاتے ہیں. سائے میں بطول میں ابھی آپ کو پکار رہا تھا آپ غائب ہو گئی تھی. سائے میں سلام آقا. وعلیکم السلام. حالتون خوبه؟ بله آقا حالم خوبه. امتحان خوب بود؟ منم خوب هستم. بله آقا الحمدلله. خوب شماره 2 بخوانید لطفاً. شما الان صدا زدم شما رفتید نشاط فاطمه هم که حرف نمیزند. بفرمایید شماره 2. خواهرم زهرا بیمار است. میری بہن زهرا بیمار ہے. مادرم امروز برایش تخم مرغ آب تخم مرغ آبپز سوپ میپزد. وہ سوپ میری امی نے اس کے لیے آج اس کے لیے بوائل انڈا اور سوپ پکائیں گی. بوائل انڈا اور سوپ. عرشی حسین سلام شما خوب هستید؟ آقا خوبم. ممنون. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. شما بفرمایید شماره 3. من سیب را پوست میکنم و میخورم. میں سیب کو چھیل کے کھاتی ہوں. چھیلتی ہوں اور کھاتی ہوں. بھلے اما برادرم سیب را با پوست میخورد اور لیکن میرا بھائی سیب کو چھلکے کے ساتھ کھاتا ہے. پوست یعنی چھلکا. بھلے لیکن کھال کو بھی کہتے ہیں اور چھلکے کو بھی. بھلے آقا. لیکن میرا بھائی سیب کو چھلکے کے ساتھ کھاتا ہے. بھلے شما بفرمایید تحسین فاطمه. بله آقا. بفرمایید زود بخوانید بله دوستان. آقا. بعضی از مردم سیب زمینی آبپز سیب زمینی آبپز. بله و بعضی سیب زمینی سرخ کرده دوست دارن. کچھ لوگ بوائل آلو بوائل ابلے ہوئے آلو پوٹیٹو اور بعض لوگ کچھ لوگ فرینچ فرائز پسند فرائی کرتے ہیں. آلو پسند کرتے ہیں. فرائی. سیدہ ارم خانم سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. شما شماره 5 بخوانید. بسم الله الرحمن الرحیم. مادرم گاهی گوشت را در روغن سرخ می‌کند. میری امی کبھی گوشت کو وہ آئل میں فرائی کرتی ہیں. وہ گاہی ہوئی آتش کباب بھی آتش اور کبھی کبھی آگ کے اوپر سیکتی ہیں. کباب کردن یعنی سیکنا. بھلے کباب کردن یعنی دیکھیے کباب کردن سیک رہی ہے نا کوئلوں کے اوپر. بھلے کل میرے ذہن میں ورڈ آ نہیں جاتا سیکنا. بھلے مادرم گاہی گوشت در روغن سرخ میکند. میری ممی کبھی کبھی گوشت کو آئل میں فرائی کرتی ہیں اور گاہی روی آتش کباب میکند اور کبھی کبھی آگ پر سیکتی ہیں. بہبا نگاہ کنید انا فاطمه رضوی تشریف آوردن. خب شما بفرمایید آقای فیضان سلام شما خوب هستید؟ آقای فیضان بله آقا. بفرمایید. زینب سیب زمینی شماره 6. شماره 6 بله آقا. من ساعت 4:30 بعد از ظهر نهار خوردم. میں
میں نے ظہر کے بعد 4:30 بجے آفٹر کھانا نون کھایا لنچ کیا. بھلے لنچ کیا الان الان سیر ہنستا ہوں اور شام نے بھی فوراً ابھی میں پیٹ بھرا ہوں, پیٹ بھرا ڈنر ہوا نہیں ہوا کروں گا. اور شام کا ثنا نہیں فاطمہ کھاؤں خانم سندرانی بھلے آگا سلام. سلام. خوب سے شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. زینب سیر زمینی ہارا پوست میکند. میکنات زینب میں نے کل ہی بتایا تھا پوس کن کو میکند. زینب آلو کو چھیلتی ہے. در ماہی تابے میری زد فرائی پین میں رکھتی ہے ڈالتی ہے. و در روغن سرخ میکند در اور روغن ہے کیا در روغن روغن سرخ میکند بے بخشیدہ دیکھیے اب لاحول جہاں پہ کندن تھا کند وہاں کند پڑھا, آپ نے جہاں گردن تھا وہاں کیا پڑھ رہی ہیں آپ دیکھیے. بے بخشیدہ کا بے بخشید سرخ میکند بھلے فرمائی. اور مادرہ کون سا فرائی پین میں فرائی پین میں رکھتی ہے اور نہ زینب سیب زمینیارا پوس می کند. زینب آلووں کو چھیلتی ہے وہ در ماہی تابے میری ذات اور فرائی پین میں ڈالتی ہے. رکھتی ہے انڈیلنا ریختن یعنی انڈیلنا ریختن کہتے ہیں انڈیلنا ڈالنا. وہ در روغن سرخ می کند اور آئل میں آئل فرائی میں کرتی فرائی ہیں. کرتی ہے. بھلے زینب مریم ذاکر حسین. خب مریم شما بفرمائید. مریم اہل سیوان. مریم فاطمه سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. شما خوب هستید؟ بفرمایید شماره 8 زود بخوانید. مادرم برای پختن غذا از روغن جامد استفاده نمی کند. استفادہ نہیں ہے, میں نے بتایا تھا فارسی میں ہے ہوتا ہے تو ہے سے پہلے والے کو زیر پڑھتے ہیں. استفاده نمی کند. مادرم برای پختن غذا از روغن جامد استفاده نمی کند. بله بفرمایید. میری ممی میں کھانا بناتے وقت میں برائے یعنی کیا ہے دیکھیے, اس لیے کہتے ہیں کہ لفظ کا جب میننگ پتا ہے تو پھر گڑبڑ کیسے. برائے کے معنی کیا ہے؟ کھانا بنانے کے لیے. بھلے مادرم برائے پختن غذا میری ممی کھانا پکانے کے لیے از روغن جامد استفادے نہیں میکند. روغن جامد میں نے کل بتایا تھا, یاد ہے؟ گھی جمع ہوا آئل یعنی گھی. میری ممی کھانا بنانے کے لیے گھی یوز نہیں کرتی ہیں. گھی کا استعمال نہیں کرتی ہے. ایشان از روغن مایع استفادے میکند. وہ آئل استعمال کرتی ہیں. اطرت زہرا سلام. شما بھی فرمائید ایمان زہرا سلام. سلام آقا. وعلیکم السلام. شما بھی فرمائید. بلے آقا. ماں صبحانے گاہی پنیر و گردو ہم ناشتے میں کبھی پنیر اور کبھی اخروٹ. گردو اخروٹ. گاہی ماں ترے و صبحانے مربا کبھی ہم مکھن. بریک فاسٹ میں گاہی ہم پنیر کبھی کبھی پنیر اور وہ گردو اور اخروٹ. پنیر اور اخروٹ وہ گاہی کرے وہ مربع. کبھی کبھی گاہی کرے و مربا مکھن و اور مربا. جیم گاہی مربع. گاہی اصل مربا نہیں اصل و خامے. اصل و خامے. کبھی شہد اور کریم وہ گاہی نیمبو بھی خوریم. اور کبھی کبھی ہاف آملیٹ کھاتے ہیں. یعنی ہم بریک فاسٹ میں کبھی کبھی پنیر و اخروٹ, کبھی کبھی مکھن و مربع, کبھی کبھی شہد و کریم اور کبھی کبھی ہاف آملیٹ کھاتے ہیں. نور معصومے شمارے یہ دے. بھلے آگا. سلام آگا. وعلیکم السلام. فرمائی. بھلے آگا. ایرانیہ ہنگام خوردن نہار شام. ایرانی لنچ اور ڈنر کے وقت. ایرانی یعنی اہل ایران, ایرانی لوگ ہنگام خوردن نہار و شام لنچ اور ڈنر کرتے وقت, رات کا کھانا اور دوپہر کا کھانا کھاتے وقت علاوہ بر آب یا دودھ از ماس یا سلاد ہم استفادے. علاوہ بر آب یا دودھ, پانی یا چھاچھ کے علاوہ از ماس یا سلاد ہم استفادے میں کنن. دہی یا سلاد بھی یوز کرتے ہیں. ایرانی لوگ دوپہر کا اور رات کا کھانا کھاتے وقت پانی یا دودھ چھاچھ کے علاوہ
جی دہی یا سلاد بھی یوز کرتے ہیں. سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ بھلے بلے آقا. آقا. بلے آقا. بله دقت بفرمایید. لطفاً شما بفرمایید کجا رفت؟ نشاط فاطمه رضوی نیستن. نشاط فاطمه خب شما بفرمایید. گلناز فاطمه پورے کو ایک دم سے پریکٹس کو کر دیجئے اس کو لطفاً جائے گزین کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. مادرم امروز برای نهار چلو مرغ درست می کند. خواهرم امشب برای شام ماکارونی درست می کند. مادر بزرگم دیروز برای نهار چلو خورش درست کرد. آنها فردا برای صبحانه تخم مرغ آبپز درست می کنند. بله آنها فردا برادر برای زاده‌ام صبحانه فاطمه دیشب برای شام برادر زاده‌ام فاطمه میری بتیجی فاطمه برادر زاده‌ام فاطمه دیشب برای شام ماهی درست کرد. من فردا برای شام سلاد درست میکنم. دوستم 3 ساعت قبل برای نهار برای صبحانه نیمرود درست کرد. احسن. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بھلے آقا. ماہی تابع کو خالی تابع بھی بولتے ہیں. تابع اور بول چال میں ماہی تابع کو ماہی تابع بول دیتے ہیں. ماہی تابع بھلے. ریختن کا مضارع میریزم میریزی. پوس کندن پوس میکنم پوس میکنی. سرخ کردن کا سرخ میکنم سرخ میکنی. ٹھیک ہے. بلے آقا. ریختن کے ساتھ در استعمال ہوتا ہے یعنی را اور در. مثلا روغن را در ماہی تابع میریزد. بھلے. سیب را پوس میکند. بھلے. سیب را سیب زمینی را سرخ میکند. سمجھ میں آ رہا ہے آپ لوگوں کو یا نہیں؟ بھلے چلیے کو لطفاً توجہ کنید. لطفاً آفرین زہرا بفرمائید. ساعت چند است؟ ساعت 2:40 40 دقیقہ. یہ وہی ہے جو 2 طریقے سے بتانے والا ٹائم. ساعت 2:40 دقیقہ. دوبارہ دوسرا طریقہ بتائیے ایسا والا. ساعت چند است؟ ساعت 20 دقیقے بے سے. 20 دقیقے بے سے. میں نے بتا دیا تھا بے کا استعمال. بچے منٹ جو بتانے ہوتے ہیں تو. آفرین زہرا ساعت چند است؟ بعض ٹائم ایسے ہیں جو 3 طرح سے بتائے جا سکتے ہیں. جیسے یہ ساعت 8:05 دقیقے است. بے کے ذریعے سے 2 طرح سے بتایا جا سکتا ہے. ساعت چند است؟ ساعت 5 دقیقے بے 9 است. ساعت چند است؟ ساعت یہ گروپ بے 9 است. یہ گروپ بے متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بھلے آقا. بلے آقا. شما بفرمایید. آقای فیضان شما بخوانید. لطفاً بخوانید. بله بفرمایید. ما 8:40 دقیقه شام میخوریم. ما 20 دقیقے بے 9. 2 طریقے سے ٹائم شام بتانا ہے. ایک ہی میخوریم. ٹائم کو 2 طرح سے. دیکھیے آپ اسے 8:40 دقیقے بھی کہہ سکتے ہیں. 20 دقیقے بے 9 بھی کہہ سکتے ہیں. صائم بطول لطفاً شما بخوانید. صائم بلے آقا. شما بخوانید. قطار قطار ساعت چند. 50 قطار ساعت چند به ایستگاه میرسد. قطار 11:50 دقیقے به استقبال میں. 11:50 دقیقے. 11:50 بھی بول سکتے ہیں. دوسرا بے کے ساتھ بولیے. قطار ساعت چند به ایستگاه میرسد. بفرمائید. صائم 10 دقیقے به 12. قطار 10 دقیقے به 12 به ایستگاه میرسد. نشاط فاطمه رضوی صدای من میرسد یا نه؟ وعلیکم السلام. مشکل انترنتی داشتی. بله. ساعت چند است؟ ساعت چند است؟ بفرمایید. ساعت 3:35 دقیقه. 2 طرح سے بتانا ہے. ساعت چند است؟ ساعت 3:25 دقیقه. شما بفرمایید. 35 دقیقه. 25 دقیقے بے 4. دیکھیں جتنے بجنے میں جتنے منٹ باقی ہیں
25 تک تو کہہ سکتے ہیں, 25 سے اوپر نہیں کہہ سکتے کہ بھائی 30 منٹ باقی ہیں, 4 بجنے میں 30 منٹ باقی ہیں, وہ نہیں کہہ سکتے. بس زیادہ زیادہ کتنا کہہ سکتے ہیں, 5 منٹ ہیں, 10 منٹ ہیں, 20 منٹ ہیں, زیادہ زیادہ 25 منٹ. 4 بجنے میں مثلا 25 منٹ ہے, اس سے زیادہ نہیں کہہ سکتے. بھلے بھی فرمائی. ساعت چند است نشاط فاطمه اینجا دقت کنید. ساعت 3 دقیقه به 9 است یا ساعت حدود 9 است. حدود 9. ایک طریقہ اور ہے, ساعت 8:58 دقیقه. نشاط فاطمه الان بفرمایید ساعت چند است؟ ساعت 40 دقیقه است. ساعت چند است؟ ساعت 20 دقیقه به 4 است. بله. ساعت چند است؟ ساعت 10 دقیقه به 8 است. ساعت چند است؟ ساعت 7 دقیقه به 50. ساعت 7:50 دقیقه. 7:50 دقیقه. بله. خیلی خوب. ساعت چند است؟ ساعت 9:05 دقیقه است. ساعت 9:05 دقیقه است. بله. ساعت چند است؟ ساعت 5 ساعت 55. واو لگاتے ہیں. ساعت 55 دقیقے. ابھی والا بتائیے ساعت چند است؟ 25 دقیقے به 6. بله. ساعت چند است؟ ساعت 5 دقیقه به 4. ساعت چند است؟ ساعت 55 دقیقه است. بله. ساعت 7:20 دقیقے صحیح ہے, لیکن ساعت 40 دقیقے به 8 غلط ہے. 40 منٹ ہے 8 بجنے میں, یہ غلط ہے. پہلے ساعت 7:30 دقیقے ٹھیک ہے, لیکن آپ کا ساعت 30 دقیقے به 8 غلط ہے کہ 30 منٹ ہے 8 بجنے میں. زیادہ زیادہ 25 منٹ تک کہہ سکتے ہیں کہ 25 منٹ ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ بھلے. ساعت چند اور چاند ساعت کی میں نے یاد ہے ابھی شروع میں پریکٹس کرائی تھی تحسین فاطمے سے. بھلے. گل ناز فاطمے اور تحسین فاطمے. اب آپ لوگوں کی شکایت دور ہو گئی, آپ لوگ سما ہی نہیں ہے, ان کی بھی شکایت تھی, آپ کی گھڑی چھوٹی ہے. اب تو ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے نا؟ بلے آقا. بھلے. ساعت چند است, بتائیے ساعت چند است؟ ساعت 8 است. بھلے. ساعت 8 است. بھلے. ساعت 8 است. بھلے. استاد صاحب دیکھیے, جب ٹائم پوچھنا ہوتا ہے تو ساعت کے بعد کوما آتا ہے. ساعت چند است. لیکن ٹائم جب پوچھنا ہو تو, لیکن کسی کام کا ٹائم پوچھنا ہو تو پھر ساعت کے بعد کوما نہیں, ساعت پہ زیر آتا ہے. ادھر دقت کر رہے ہیں آپ لوگ یا نہیں؟ جب ہم ٹائم پوچھتے ہیں ایسے کرتے ساعت چند است, ساعت 10 دقیقے است. ساعت جب ہم ٹائم پوچھتے ہیں تو ساعت کے بعد تھوڑا کوما ہے جی. ساعت بولیے چند. جب ساعت کے بعد اسپیس کوما ہو, رکنا ہو, رکے تو سمجھنا ٹائم پوچھ رہا ہے سامنے والا, بغیر زیر لگائے اگر پوچھے ساعت چند است, ساعت چند است تو سمجھیے ٹائم پوچھ رہا. ساعت آپ کہیے گا ساعت 10 دقیقے است. لیکن اگر کسی کام کا ٹائم پوچھنا ہو, کسی کام کے کرنے کا وقت پوچھنا ہو تو پھر زیر لگا ہوا ملے گا آپ کو, ساعت چند. سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ ساعت کوما چند است, یعنی سمجھ لو ٹائم پوچھ رہا ہے سامنے والا, ساعت چند است ٹائم پوچھ رہا ہے. لیکن اگر کسی کام کے کرنے کا ٹائم پوچھ رہا ہے, کھانے کا ٹائم, سونے کا ٹائم, رونے کا ٹائم, لڑنے کا ٹائم, پڑھنے کا ٹائم, ہنسنے کا ٹائم, جانے کا ٹائم, آنے کا ٹائم, بھولنے کا ٹائم, کسی کام کا ٹائم اگر بولے ناز فاطمہ, آفرین زہرا, نور معصوم, ایمان زہرا, عرشی حسین, کوئی تو ہاں کہہ دے. اگر کسی کا کام کا ٹائم پوچھا جا رہا ہے تو پھر ساعت چند غذا می خوری, ساعت چند لباس می شوئی, ساعت چند پارک می روی, ساعت چند می خوابی, ساعت چند دعوا می کنی, ساعت چند درس می خوانی, ساعت چند بازار می روی, ساعت چند دانشگاہ می روی. سمجھ میں آیا نہیں؟ اور اگر چند پہلے آ جائے تو پھر گھنٹے کی بات آ جاتی ہے.
चंद सात। सात। इन पॉइंट पे ध्यान रखना, 7 के बाद कॉमा, 7 चंद आज, तो समझिए टाइम पूछ रहा है सामने वाला, वैसा टाइम, घड़ी का टाइम। और अगर 7 पे जेर लग जाए, अगर किसी चीज का काम पूछना होगा, काम के करने का वक्त पूछना होगा, पढ़ने लिखने सोने खाने पीने जो सभी काम का वक्त पूछना होगा, 7 चंद, तो फिर 7 के नीचे जेर लग जाएगा, 7 चंद बाजार में रही, 7 चंद दीदार में शबी, 7 चंद मिठाबी। और अगर काम के करने का टाइम वो पूछे, वक्त कितने घंटे किया, कितने घंटे किया, लेंथ अगर पूछे, लेंथ ही बोलेंगे जी, कितना वक्त लगा। हाँ। तो फिर क्या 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 बताया निशात फातिमा? ड्यूरेशन। हाँ ड्यूरेशन। तो फिर चंद सात, चंद साए में बसूल मुतवज्जो कर दिया ना। भले अगर देखिए किसी ने मेरी घड़ी नहीं देखी, पुरानी है, मैं पहनता था पहले, पुरानी वीडियो देखिएगा, मेरे पास 3 घड़ियां हैं। चलिए दोस्तान या ना खूब हमें शुमा दोस्तान सदायमन रसीद या ना अलान दिक्कत फरमाए। आगा आया इन सात और समा फिरिस्तादी ना माले बनस इन सात ना आगा जो किताब में है। हाँ भले इन समा फातिमे बराए मन फिरिस्तादास, भले इन सात समा फातिमे फिरिस्तादास व सात अलान दरीन सात हश्त, सात हश्तास, सात हश्तास इन सात कशंगास, इन सात खेली कशंगास। मुतवज्जो शुदी दोस्तान या ना? जब पूछा जाता तो 7 के बाद कौमा, और अगर किसी काम का वक्त पूछा जाता है क्लास आने का, तो उस्ताद 7 चंद बे क्लास आमन, ईशान 7 हश्त बे क्लास आमन, ईशान 7 हश्त बे क्लास आमन। शबीहा ज़ैनब, आप तो चली गई थी जब आपसे बात करने के नंबर आया, भले नेटवर्क प्रॉब्लम। उस्ताद हर रोज, अब और अगर ड्यूरेशन पूछना हो, देखिए ड्यूरेशन कितना, 8 से लेकर 10 तक 2 घंटे। उस्ताद शबीहा ज़ैनब हर रोज चंद सात दर्स मीदा है, वो हर रोज 2 सात दर्स 2 सात। भले बेखानी लुत्फन शबीहा ज़ैनब बेखानी शुमा 7 चंद बराए मुतालिया दे किताब खाने में रवि। हाँ देखिए, तो लाइब्रेरी जाने का वक्त पूछा है तो 7 चंद, भले पे फरमाए मन 7 चहार बाद चार बाद सोर भी किताब खाने में रवा, किताब खाने में रवि। देखिए जाने का टाइम पूछा तो इतने, लेकिन कितने घंटे वहां रखती है हर रोज चंद 7 मुतालिए में कुनी, 4 से लेकर 7 3 घंटे, मन हर रोज से 7। दिशब 7 चंद खाबीदी, दिशब 7 यक रुबे बे याज़दे 11:15 पे यक रुबे याज़दे खाबीदाम। चंद सात दिशब चंद 7 खाबीदी 11 से लेकर 4 यानी 5 7। पहले भी फरमाए दिशब 5 7 तो नीम, 5 7 तो नीम खाबीदाम 5.5 घंटे। भले दोस्तान मुतवज्जो शुदीद या ना? भले आगा पहले अभी तो बहुत बच रहा है। लुत्फान ये बस ये वाला पेज कर लेते हैं, बल्कि पेज हाँ फिर उसके बाद तमाम करते हैं। सवाल मुनासिब बेगोई आफरीन ज़हरा सात दवाज़ दकीक़े बे हफ्तास, बताइए क्या सवाल करेंगी? 7 चंद ला हौला वला कुव्वत, कौमा नहीं दिखा आपको 7 के बाद जो आपने 7 पे जेर लगा दिया, इसे कहते हैं कि सारा कुछ, वो कहावत याद आ गई। कहावत क्या, फिर एक वो था हमारे, मैंने बहुत सी जगह सुनाया है, जब हम इंडिया में मदरसे में पढ़ते थे तो एक हमारे क्लास साथी थे, दूसरे मदरसे से आए थे, वो तो सीनियर थे वहां बहुत, लेकिन जब हमारे मदरसे आए तो उनका नीचे एडमिशन हुआ हमारी क्लास में। वैसे बहुत बड़े थे लेकिन हमारे साथ, इत्तेफाक से मेरे साथ रूम में भी थे वो, हम भाई कहते थे, मतलब नाम नहीं लेना चाह रहा मैं, ठीक है। वो मिर्जा थे, अब मिर्जा जो होते हैं ना थोड़े से जी, तो उनके यहाँ का एक और था, वो मिर्जा था, वो उठ पिटाक हरकतें करता था, बावली बावली, लोग उसे ठप ठप कहने लगे थे, तो उन्हें बुरा लगता था कि यार ये मिर्जा है, सब लोग मजाक बनाते हैं, हम सबकी नाक कटती है। उन्होंने एक दिन मैं कमरे में था, उसे बुलाया,
بلانے کے بعد اسے پیار سے سمجھایا، سمجھاتے رہے یہ کرنا بیٹا، یوں نہیں کرتے، ایسے کرتے، کوئی 30 سے 35 منٹ سمجھایا اسے۔ سارا سمجھانے کے بعد جب آخر میں انہوں نے کہا بیٹا سمجھ میں آیا سب، اب سے تو ایسا نہیں کرے گا، تو ایک دم سے یوں کر، کیونکہ یہ کیا کر رہا، کیونکہ استخارہ دیکھ رہا ہوں کرنا ہے نہیں کرنا۔ ان کو جو غصہ آیا ہے، چپل نکال کے جو بجایا ہے کہ میں اسے 35 منٹ سے سمجھا رہا ہوں، نصیحت کر رہا ہوں، اور یہ دیکھو کیا کر رہے ہیں۔ ایسے ہی میں نے سارا کچھ سمجھا دیا آفرین زہرا کہ جب ٹائم پوچھتے ہیں تو ٹائم کے بعد کوما ہے، یا یہ کہیے اگر کہیں ٹائم کے ساتھ کے بعد کوما دی گئے تو سمجھو ٹائم پوچھ رہا ہے، اور اگر کسی کام کا ٹائم پوچھ رہا ہے، کام کے کرنے کا تو ساعتیں ہوتا ہے، اور ڈیوریشن پوچھتا ہے تو چند ساعت ہوتا ہے۔ سارا کچھ اتنی دیر سمجھانے کے بعد اور آپ کہہ رہی ہیں ساعت چند، اینجا خیلی شلوغ است مغز من. اس شلوغ کی وجہ سے اس شلوغ نے آپ کو زیر لگوا دیا ہے۔ ساعت 12 دقیقے میں ہفتہ، سوال کیجئے۔ ساعت چند است. بھلے ساعت چند است، ساعت چند است، ساعت 12 دقیقے میں ہفتہ است۔ طاہر بطول امروز ساعت 5:30 صبح بیدار شدم۔ امروز ساعت چند صبح بیدار شدی، ہاں یہاں پر بیدار ہونے کا ٹائم پوچھ رہے ہیں، اس لیے ساعتیں ہے۔ امروز ساعت چند صبح ساعت چند بیدار شدی۔ متوجہ شدی دوستان؟ تحسین فاطمے کجا رفت تحسین فاطمے؟ ثنا خانم سندرانی منو دوستانم هر روز 1 ساعت قرآن میخوانیم. بله؟ شما چند ساعت قرآن میخوانید؟ بله منو دوستانم نه شما و دوستانتان. شما و دوستانتان چند ساعت قرآن میخوانید؟ بله شما و دوستانتان ہر روز چند، یا ڈیوریشن پوچھ رہے ہیں تو چند ساعت قرآن میخوانید، منو دوستانم ہر روز 1 ساعت قرآن میخوانیم. بله نشاط فاطمه رضوی پدرم امروز ساعت 4:20 به خانه آمد. گھر آنے کا ٹائم پوچھا، اس میں ساعت ہے۔ سوال کیجئے پدرتان یا پدر شما؟ پدرت امروز ساعت چند به خانه آمد؟ به خانه آمد. بله پدرم امروز ساعت 4:20 به خانه آمد. صائم بطول آشپزها ہر روز نیم ساعت، ڈیوریشن پوچھا ہے، نیم ساعت سیب زمینی پوست میکنن. شیف باورچی لوگ روزانہ آدھے گھنٹے آلو چھیلتے ہیں۔ آشپزها ہر روز چند ساعت سیب زمینی پوست میکنن. مانند مثال بگوئی، دیکھیں ٹائم پوچھا ہے، ساعت سے وہ 50 دقیقے است، دو طرح سے بتانا ہے، ساعت 10 دقیقے به 4 است. بله متوجه شدید؟ بله بفرمایید ساعت چند است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ساعت 2:30 است. ساعت چند است؟ 2:30 است. ساعت چند است؟ ساعت 6:40 است. ساعت چند است؟ ساعت 20 دقیقه به 7 است. بله به 7. ساعت چند است؟ ساعت 2:35 است. ساعت 25 دقیقه به 3 است. ساعت چند است؟ 11:25 بس یہ ایک ہی طریقے سے بول سکتے ہیں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 35 منٹ ہیں 11 بجنے 12 بجنے میں، نہیں۔ ساعت چند است؟ ساعت 8:35 است. ساعت چند است؟ 25 دقیقه به 9 است. ساعت چند است؟ ساعت 9:45 است. 15 دقیقه به 10 است. 1 روبه به 10 است. گلناز فاطمه شما کدام غذا را دوست دارید؟ من بریانی و ماکرونی. بله عرشی حسین هر روز چند ساعت تکلیف می نویسید؟ من هر روز 2 ساعت تکلیف می‌نویسم. بله خب ایمان زهرا ساعت چند صبحانه نهار و شام میخوری؟ بله آقا ساعت 10 صبح صبحانه میخورم، ساعت 2 بعد از ظهر نهار میخورم و ساعت 10 شب شام میخورم. ہاں یہ بار بار خورم فعل نہ لگائیں گے تب بھی چل جاتا ہے، ایک بار کیسے لگاتے ہیں؟ من ساعت 7 صبح صبحانه، ساعت 2 بعد از ظهر نهار و ساعت 8 شب شام میخورم. بله
بله آقا. متوجه شدید؟ آقای فیضان آیا قبل از غذا خوردن دستهایتان رمی شوید؟ کیا بله کھانا کھانے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھوتے ہیں؟ بله. قبل از غذا خوردن بله من قبل از غذا دستهایم را خوردن دستهایمان را دستهایم بله میشویم. بقیه انشاءالله فردا میخوانیم. مطالعه بفرمایید دوستان. وصلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما همچنین